بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز در رابطه با آداب شاگرد و استاد صحبت میکنیم. یک شاگرد با استادش برای اینکه به کمال برسد، برای اینکه به معنویت برسد، برای اینکه به سعادت برسد، چه سری مسائلی رو باید رعایت بکند. چه بسا با یک بد اخلاقی، با یک بد رفتاری، با یک رفتار بد باعث بشه که انسان از خیر کثیری محروم بشود و دچار مشکلات زیادی بشود. علم انسان رو به سعادت میرساند به شرط اینکه آدابش رعایت بشود، اخلاقش رعایت بشود. یک شاگرد در برابر استاد باید متواضع و فروتن باشد، نه اینکه بهش فخر بفروشه، نه اینکه بهش افتخار بکنه. گرچه استاد مثلا به عنوان نمونه از نظر سنی ازش کوچکتر باشد، ولی به هر حال استاد هست، به هر حال معلم هست، به هر حال ما شاگرد هستیم و اومدیم که ازش علم فرا بگیریم. درش باید متواضع و فروتن باشیم. تواضع در تمام زندگی انسان مؤثر هست، اما وقتی که نوبت به استاد میرسد، این تواضع و فروتنی باید بیشتر باشد. این هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در اون حدیث صحیح فرمودند که من تواضع لله رفعه الله. کسی که به خاطر خدا تواضع بکند، الله متعال جایگاهش رو بلند میکند و بالا میبرد. اگر ائمه صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به جایی رسیدن، به خاطر اینکه در برابر استادشون محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم متواضع و فروتن بودند. اگر امامان اهل سنت، شخصیت‌های بزرگ علمی به جایی رسیدن، به خاطر اینکه در برابر اساتید خودشون تواضع و فروتن بودند. نکته دوم این که احترام استاد رو حفظ کردن و با دیده تقدیر و احترام به استاد نگاه کردن، این از اون چیزهایی است که برای انسان علم رو مفید می‌گرداند. امام شافعی رحمه الله میگوید، میدونید که امام شافعی شاگرد امام مالک هست، میگه من وقتی که میخواستم صفحه کتاب رو برگردونم و در برابر امام مالک رحمه الله نشسته بودم، صفحه رو آرام برمیگردونم تا سر و صدای تند نکند و در واقع به خاطر هیبتی که امام مالک داشت و به خاطر این که باعث اذیت و آزار ایشون نشود. و ربی، یکی از شاگردان امام شافعی رحمه الله، میگوید سوگند به خدا، از هیبتی که امام شافعی رحمه الله داشت، من نمیتونستم جلوی امام شافعی آب بنوشم در حالی که امام شافعی رحمه الله به سوی من نگاه میکرد. اینها با این احترام و با این ارزش به جایی رسیدند برای اینکه احترام اساتید خودشون رو حفظ کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح فرمودند لیس منا من لم یرحم صغیرنا و یعرف شرف کبیرنا. کسی که به کوچکتران ما رحم نکند و شرف و احترام بزرگتران رو حفظ نکند، از ما نیست. اینه که یک زمانی فردی از ما بزرگتر هست، در سن احترامش واجب هست. یک زمانی کسی از ما بزرگتر هست در علم و دانش و تقوا و خداترسی، احترامش بر ما واجب هست. و این هست که علما و اساتید جایگاه احترام بالایی دارند. عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها میگوید امرنا رسول الله صلی الله علیه و سلم ان ننزل الناس منازلهم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما دستور دادند که مردم رو در جایگاه خودشون قرار بدیم. یعنی هر کسی جایگاهی دارد. یعنی وقتی انسان با استادش برخورد میکند، با عالمی برخورد میکند،
باید اون تواضع و فروتنیش رو حفظ بکنه و احترام اون عالم رو حفظ بکند و اینجاست که انسان رشد میکند. و حتی بعضی ها گفتند و من یعظم شعائر الله فانها من تقوی القلوب، شاعر الهی رو هر کس تعظیم بکند از تقوای الهی است. گفتند احترام گذاشتن به علما، به بزرگترها، به صاحبان علم و دانش در واقع احترام به تعظیم شاعر الهی است و باید این رو حفظ کرد. و عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها میگوید که هیچ کس از نظر راه رفتن و اخلاق و رفتار و نشست و برخاست از فاطمه زهرا به نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزدیکتر نبود. یعنی نشست و برخاست و روش راه رفتن و ظاهر فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها از همه مردم شبیه‌تر به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بود. و وقتی که فاطمه زهرا وارد میشد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در برابرش بلند میشد. در روایت اومده که دستش را یا پیشانیش را میبوسید و در کنار خودش مینشاند. و این است که اشکال ندارد آدم در برابر استاد بلند بشود و دست عالم رو ببوسد و بهش احترام بگذارد و این جزء احترام هست، نه برای تقدس. علما احترامشون واجب هست، فرض هست. اما اگر در موردی ما احساس کردیم که سخنش، فتوایش، حرفش بر اساس قرآن و سنت نیست، اجتهادی است که ما تصور میکنیم که اشتباه است، حق داریم اون اجتهاد رو نپذیریم، حق داریم اون سخن رو نپذیریم. نباید به حد تقدسی برسد که اگر با قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم مخالفتی شد ما ازش اطاعت بکنیم. نه، لا طاعت لمخلوق فی معصیة الخالق. اما اگر در یک اجتهاد، در دو اجتهاد، در چند اجتهاد ما فکر میکنیم که فلان عالم، فلان استاد ما دچار اشتباه شده است، آیا از احترامش در دل ما باید کم بشود؟ خیر. عالم جایگاه خودش رو داره و احترامش باید همچنان حفظ بشود. و نکته دیگری که در برابر استاد باید یک طالب علم رعایت بکند این هست که در جلسه علم ادب رو رعایت بکند. وقتی نشسته است در جلسه علم با موبایلش بازی نکنه، حرف با بغل دستیش نزنه، خودش مشغول چیزی دیگر نکند، بلکه تمام جهت صورتش به سوی استاد باشد و به استاد نگاه بکند و اهمیت بدهد و ازش فرا بگیرد. چه بسا کسانی در بعضی از جلسات علم شرکت میکنند، موبایلشون باز هست، موبایلشون زنگ میزنه، مشغول هستند با کسی دیگه صحبت میکنن. این جالب نیست. این بی احترامی نسبت به علم هست، بی احترامی نسبت به استادی است که در اونجا حضور دارد. باید انسان وقتی که در مجالس علم شرکت می کند سراپا گوش بکند و در واقع سعی بکند از اون چه که گفته می شود فرا بگیرد. نکته بعدی که مهم هست این هست که انسان وقتی که آداب جلسه علم و آداب شرکت نزد استاد و حضور نزد استاد این هست که تا زمانی که اون درس و اون جلسه علمی به پایان نرسیده درس رو ترک نکنه، جلسه رو ترک نکنه. این خلاف آداب است. برای اینکه این امر یک امر اجتماعی است، یک امر عمومی است که ما در شرکت کردیم، پس باید رعایت بکنیم. این هست که قرآن کریم می‌فرماید انما المؤمنون الذين آمنوا بالله و رسوله، مؤمنینی که به خدا و رسول ایمان آوردند، و اذا كانوا معه على امر جامع لم يذهبوا، وقتی که همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با یک امر جامعی باشند، یک امر اجتماعی و عمومی باشند، نمی روند حتی یستأذنوه، تا زمانی که از پیامبر اجازه نگرفتند. ان الذين یستأذنونک اولئک الذین یؤمنون بالله و رسوله، تا آخر آیه. پس در جلسه علم نباید ترک بکند مگر اینکه اجازه بگیرد. آداب حکم میکند که وقتی در درس استاد شرکت کرد و میخواهد درس رو ترک بکند اجازه بگیرد و بگوید که استاد به من اجازه بدید که من به دنبال کاری میروم. این هست که در اون جریان موسی و خضر که موسی رفت تا خضر از خضر یاد بگیرد، در قرآن کریم چنین اومده است که قال له موسی هل اتبعک علی ان
تعلمنی مما علمت رشدا، آیا من میتونم از شما پیروی بکنم تا از اون چه که به شما آموخته شده من هم یاد بگیرم؟ قال انک لن تستطیع معی صبرا. خضر گفت که ای موسی شما نمیتونید صبر بکنید. و کیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، چگونه شما میتوانید صبر بکنید در برابر مسائلی که از نسبت به اونها آگاهی و شناخت و احاطه علمی ندارید؟ قال ستجدنی ان شاء الله صابرا ولا اعصی لک امرا. موسی علیه السلام گفت که منو ان شاء الله صابر میبینی و من نافرمانی نمی کنم، یعنی همچنان در کنارت شما میمونم. این هست که عدم ترک استاد و احترام گذاشتن به استاد یکی از آدابی است که ما باید در زندگیمون بهش پایبند باشیم. حتی وقتی با افراد دیگر صحبت میکنیم، بعضیا دارن با یکی صحبت میکنن صورتشون اون طرفی است، آداب صحبت کردن رو رعایت نمیکنن، خلاف ادب هست، خلاف احترام هست. وقتی که این مسئله به استاد میرسد مسئله مهمتر میشود. و مسئله بعدی این هست که یک شاگرد در برابر استاد باید همه حق و حقوقش را رعایت بکند. و ما بعضی از درس‌هایی رو که در واقع در این زمینه وجود دارند اشاره میکنیم. اولا وقتی که شاگرد استاد رو میبیند باید پیش قدم بشود و سلام بگوید و این ادب هست و این احترام هست که انسان پیش قدم بشه و به استادش سلام بده. نکته دومی که وجود داره این هست که روبروی استاد بشیند به گونه‌ای که کاملا چهرهش به سوی استاد باشد، با ادب و احترام بشیند. اون حدیث از جبریل امین علیه السلام هست که صحابه میگویند فردی ناشناخته خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اومد، روبروی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نشست دو زانو و گفت سوالاتی از شما دارم. به هر حال درباره ایمان و اسلام و احسان پرسید و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم پاسخ داد. وقتی که برگشت صحابه فرمودند یا رسول الله این کی بود؟ یا رسول الله فرمود شما میدونید این شخص کی بود؟ صحابه گفتند یا رسول الله نمیدونیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود هذا جبریل اتاکم لیعلمکم دینکم. این جبریل بود آمده بود تا دین رو به شما بیاموزد. و در اونجا اون چی که ما داریم حسن ادب از جبریل که اینجا مقام شاگردی رو انتخاب میکنه برای آموزش صحابه و در برابر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم دو زانو می نشیند. و بس این نکته دوم هست. و مسئله بعدی این هست که در جلوی عالم و در جلوی استاد غیبت کسی رو نکند. غیبت کسی رو نکند. غیبت دیگران رو در جلوی عالم و استاد نکند. به دنبال لغزش های عالم نباشد، استاد نباشد. چه بسا استاد در مسیر زندگیش میلغزد، اشتباه میکند، دچار مشکل میشود، اسرارش رو فاش نکند. نرود جاهای دیگر بگوید فلان کار کرد، فلان کار کرد، فلان کار کرد. این خلاف ادب هست، خلاف احترام هست. ایشون بر ما حق دارد. و این نکته دیگری است که در واقع مهم هست. و مسئله بعدی این هست که با هیچ کس در مجلس استاد در گوشی صحبت نکند. استاد نشسته، جلسه علم هست، شخص پچ میکنه با کسی در گوشی صحبت میکنه. این خلاف ادب هست، خلاف احترام هست. و انسان اینطوری نمیتونه از علم و دانش بهره بگیره. اگر مطلبی رو استاد نمیخواد بگه، به هر دلیلی نمیخواد توضیح بده، نباید اصرار زیادی بکنه شاگرد بر این که حتما شما این مطلب رو توضیح بدهید. و این که انسان باید به گونه‌ای با استادش برخورد بکند که از همراهی با استاد، استفاده با استاد در واقع سیر نمی شود و بی نیاز از استاد نمی شود. اینها همه مسائلی هستند که در واقع باید در مسیر طلب علم شاگرد نسبت به استاد خودش رعایت بکند. امام محمد غزالی رحمه الله
خلاصه این مطالب رو اینگونه میگوید که شاگرد با سلام نزد استادش بیاید، نزد استادش کم صحبت بکند، از پرحرفی پرهیز بکند، وقتی استاد بلند می شود بهش احترام بگذارد و بلند بشود، تا زمانی که اجازه نگرفته ازش سوال نپرسد، اول اجازه بگیرد استاد من میتونم سوالی بپرسم و بعد ازش سوال بپرسد و همچنین در جلسه استاد با آواز بلند نخندد. خندیدن با آواز بلند در درس استاد خلاف ادب و خلاف احترام هست و سوالاتش رو با حسن ادب بپرسد. و اگر استاد معتقد بود که استاد در فلان مسئله داره اشتباه میکنه، ازش استفسار بکند. اگر استاد اصرار کرد، دیگه شاگرد اصرار نکند، احترام استاد رو حفظ بکند و به همون حالت رها بکند. اینها آدابی هستند که بزرگان ما، علمای ما، اندیشمندانمان برای اینکه به علم و معنویت و اخلاق رسیدن رعایت کردند. و اگر ما نگاهی به اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم بیاندازیم، میبینیم که چگونه در واقع در برابر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم به عنوان استاد سرشون خم بود و با کمال تواضع و فروتنی علم و دانش رو فرا می گرفتند. اون تعبیری است در یکی از روایات که وقتی یکی از مشرکین صحابه محمد و محمد رو دید، وقتی که برگشت نزد اونها رفت، گفت که من شاگردانی را دیدم که وقتی استاد با اونها صحبت می کند سراپا سکون و آرامش هستند، گویا که بر سرشون پرندگانی نشسته هست، یعنی هیچ گونه حرکتی و هیچ گونه صحبتی نمی کنند. و جا دارد که هر کسی که می خواهد از استاد استفاده بکند این گونه باشد. و انسان وقتی که از استاد استفاده می کند تنها از علمش نیست، از ادبش، از اخلاقش، از رفتارش، از عبادات و معنویاتش هم استفاده بکند. ما باید برای اینکه با این آداب بیشتر آشنا بشیم به سلف این امت، به صحابه پیامبر، به تابعین، به تبع تابعین مراجعه بکنیم و ببینیم که اونها وقتی که در برابر اساتید خودشون از چه مسائلی استفاده می‌کردند و چه نکاتی رو رعایت می‌کردند. و همین نکات بودند: احترام، تقدیر، صحبت نکردن با آواز بلند، نخندیدن در برابر استاد با آواز بلند. همه و همه اینها باعث می‌شوند که ما علم و دانشی رو فرا بگیریم که به سعادت برسیم. امیدواریم که الله متعال به همه ما توفیق بدهد تا اینکه در مسیر درست قرار داشته باشیم و شاگردانی باشیم که آداب رو با استاد در برابر استاد رعایت بکنیم. از اینکه ما رو در این جلسه همراهی کردید از شما تشکر می‌کنم. تا جلسه دیگر، وقت دیگر، خدا یار و نگهدار.